مامانه که میشناسی شعله، نمیشناسیش؟ میشناسم، اما بازم خیلی سنگینه. سر همچین چیزی هم ازم دفاع نکرد. نیست از همه دفاع میکنه، همچین میگه انگار فقط با تو سر لجه. عصبانیتشو سر تو خالی کرد فقط. اما کسی که باید ازش عصبانی بشه من نیستم. انگار که یه زن فهمیده و مدرن آذرخش اومده بهم میگه چرا نهار خوردی. دارم دیوونه میشم. شعله اینقدر حرفشو جدی نگیر، اونم ناراحته، باور کن. اگه ناراحته از دلم در بیاره. اگه ناراحته بیاد بگه منم ناراحتم، بگه از ناراحتی گفتم. سالها زیر پاش لهم کرد و به زندگیش ادامه داد. میدونی که یه عذرخواهی هم بلد نیست بکنه. چی کار کنیم شعله؟ به یه زن 70 ساله بگم اشتباه میکنی؟ بگم اشتباه از توه؟ چون نتونستیم بگیم اینطوری شده. بگیمم نمیفهمه. مامان هیچ وقت عوض نمیشه. کی میخوای اینو قبول کنی؟ باور کن سعی کردم نشد. این صحبت ها بی مورد شعله. 2 روز بعد همه چی برمیگرده به حال عادی. این جریانم فراموش میشه. بله، من میمونم و توهینی که از هر طرف بهم شد قبول میکنم. باشه، من با پنبه خانم حرف میزنم، نگران نباش عزیزم. اون دیوونه رو ول کن، حرف بزنی چی بشه آخه؟ حسود. بسپارش به من اونا. خجالت کشید ندیدی؟ یه لحظه فکر کردم الانه که بیفته. آخ حالا هم جوش پنبه خانمو بزنی. بله با آدم متأهلم بودم، انکار نمی کنم. بله اما کاش زن اون می اومد. آفرین شعله، تبریک میگم. بعد عصبانی میشه که چرا مامان اینطوری میکنه. فکر نمیکنی مامان تو دیوونه کردی عزیزم؟ باشه، منم دختر اونم. بچه مردم میره آدم میکشه، مادرش میره مدرک و از بین میبره. مادر ما خودش میره لامون میده. برای همین بهتر آدم نکشیم شعله خانم اگه میشه. بابا بهت گفت کی برمیگرده مامان؟ گفت برای صبحانه میرسه. ها خب پس خوبه دیگه. بعد صبحونه برو پیشش مامان، برو همه چیو بگو. باشه میگم، اما خب شایدم نشنید. مامان جون شایدم نشنید یعنی چی؟ شایدم شنید. خب خدای خودت کمکم کنه، ای خدای بزرگ. مامان جون خوشگلم گوش کن چی میگم. صبح خیلی زود بیدار شو، بعدم حرفاتو واسه خودت آماده کن. ها میگم من به نیت بخشش گناه امروزم 2 رکعت نماز میخونم، بعدشم به درگاه خدا توبه میکنم. خلاصه تا صبح بیدار میمونم. تازه مگه میتونم بخوابم؟ ای خدایا خودت توبه منو قبول کن، منو ببخش. خدای مهربونم، منو ببخش. از جریان کشتی چه خبر؟ حواسمون هست، نگران نباش. یه کشتی هم دست ماست، ببینیم چی میشه. چند متره؟ 30. خوبه، مبارکه. یه لحظه خانوممه. عزیزم چطوری؟ مشکلی که نیست؟ حالت خوبه؟ نه یکم حوصله‌ام سر رفته. کی برمیگردی؟ باید بریم دنبال. بخوای همین الان؟ نه فاطمه، به کارت برس. تازه بشه باشه. بله همه پس حدود نیم ساعت دیگه پا میشم. از خونه چه خبر؟ راستش خبر ندارم. من بعد نهار اومدم تلویزیون ببینم. یه سر کمر درد دارم. یکم بشین. کمر درد داری؟ عزیزم تو حاملگی از این مسائل عادیه، یعنی پیش میاد. فوری هول نشو. خیلی خوب ولی هر مشکلی پیش اومد سریع بهم زنگ بزن. باشه. پس فعلا خداحافظ. باشه عزیزم، مراقب باش. خیلی خوب. خیلی دوست دارم. خداحافظ. اوه پسر، چه شوهر نمونه ای از آب در اومدی ها. بیا. فاتح اصلا ازت انتظار نداشتم. عزیزم تو حلقم پسر. باشه مسخره کنی. زن من حامله است بابا. تو این دوره البته که حرف بزنم میشه. یعنی بعد تولد بچه یه شوهر دیگه میشه؟ البته که نه، همچین حرفی نمیزنم. خب دوره حساسیه، منم بیشتر مراعاتشو میکنم. نکنم؟
بهتر خانمتو بذاری رو سرت. تو این زمانه کسی با پدر مادر همسرش زندگی نمیکنه. ما چاره دیگه ای نداریم. دعا هم اینو میدونه، احترام میذاره. در ضمن راضیه، با خانوادم رابطش خوبه، مشکلی نداره. خب اگه راضی این دیگه حرفی باقی نمیمونه. به به، عروس خانی هنوز نخوابیدی؟ یکم دیگه میخوابم. نیلای جون چطور مگه؟ چه میدونم، کل شب تو اتاقتون بودین، نکنه واسه ما نقشه میکشیدی؟ نیلای چرا باید براتون نقشه بکشیم؟ در ضمن فاتح حتی خونم نیست. کجا رفته؟ بعد از کارش با دوستاش رفت رستوران. تو این روزای اول؟ نیلای این روز اول و آخر نداره. خب مردم میتونن با دوستاشون نهار بخورن، ما هم به همدیگه اعتماد داریم. یعنی همدیگه رو تو منگنه نمیذاریم عزیزم. اینا رو فاتح گفته؟ نیلای جون، ارتباط من و فاتح و با ارتباط خودتون مقایسه نکن باشه، چون ما با شما خیلی فرق داریم. مریضه. گوشی مونده اینجا. مامان به شعله زنگ زدی؟ چرا زنگ بزنم؟ مامان جون دیشب ناراحت شد، زنگ نزدی؟ نه خیر نزدم. اون باید زنگ بزنه، من بزرگترم. تازه چه خبره که در اونجوری میکوبه میره؟ هر چیزی یه راهی داره مگه نه؟ کار خودشو میکنه، مشکل ساز میشه، بعدم دلخور میشه. یه وقت بد نگذره. باشه، اما به نظرم بهش فکر کن. من باید برم. مامان با من کاری داری؟ بله، به دعا زنگ بزن ببین تو خونه مشکلی پیش اومد یا نه. مامان جون اگه چیزی میشد دوها خبر میداد. ببین تو هم زنگ نزنی چیزی بهش بگی یا نگران میشه بچه‌م. نمیگم، کی شده که من چیزی بگم؟ فقط یه خواهش کوچیک بود، همین. از من نه، از خواهرت که اون پایینه خواهش کن. هاش مامان تو امروز از دنده چپ پا شدی، من دیگه میرم. منم خیلی دلتنگتونه. باشه، پس قرارمون حدود ساعت 7 تو ببک. باشه، پس فعلا خداحافظ. فعلا بای بای. با کی حرف میزدی؟ یلی زنگ زده بود. بی وفا کجا هست؟ بعد عروسی غیبش زد. یه پروژه داره اما اونم دلتنگ ما شده. امشب هم دیگر رو میبینیم. قرار گذاشتیم؟ حدود ساعت 7 تو ببک چند تا دختر داره هم جمع میشیم. آسلی و زینب هم میان. فقط دختر؟ آره فاتح، چی شد نفهمیدم. دو انگار یادت رفته ازدواج کردی. فاتح چه ربطی داره؟ شبگردی های یه زن متأهل، اونم با جمع مجرد درست نیست. از دیده کی؟ حتما به دید پدر و مادر. به دید همه. دعا بماند که شبی که گفتی قراره چند تا خانم باشیم همه دیدیم بعدش چی شد. رقاص رو میزتون بودن. آره اما اون برنامه ریزی شعله بود. مهم نیست. دیگه نمیتونم شبگردی تو برای خانوادم توجیه کنم. در ضمن خودم هم نمیخوام. فاتح داری شوخی میکنی حتما مگه نه؟ نه جدی گفتم عزیزم. فاتح دیروز تو هم بیرون بودی، با دوستات غذا میخوردی، با مجردات. بله. خب من یه مردم. یعنی چی؟ نفهمیدم. من چون زنم نمیتونم بیرون برم؟ این یعنی چی؟ مگه عهد بوقه؟ دعا ازدواج یه سری قانونا داره. من نمیخوام زنمو نصف شبی تو ببک از کافه و بار جمع کنم. همین که گفتم. فهمیدی؟ هواپیمای بابات نشسته نور سما تو راه میاد. حرفاتو آماده کردی مامان؟ آره آماده کردم، اما به خدا قلبم آروم و قرار نداره.
وای میدونم سکته میکنم. ای خدا. وای مامان جون، خدا نکنه اینطوری نگو دیگه. بابات خونه رو میذاره رو سرش. اگه دوام بشنوه به فاتح چیزی بگه چی؟ اگه رابطهشون خراب بشه چی آخه؟ به به، مادر و دختر نشستن دارن نقشه میکشن. دارم براتون. بله مامان جون بله. کاش قبل از اینکه پاشی بری اونجا فکرشو میکردی. الانم این ترسو رو نداشتی. ماما، آبجی، تو حیاط چی کار میکنی؟ بیا دخترم بیا. صبحت بخیر نیلای جان. صحبت چیه؟ خبری شده؟ هیچی خبری نیست. گفتم بشینم با مامان جونم یه قهوه بخورم همین. دیدم هر دوتون مضطربی، نگران شدم. خوبی؟ شکر خدا دخترم خوبی، ممنونم. صبونه نمیخوری؟ چرا دخترم؟ بابا تو راه داره میاد. امروز میاد؟ خیلی خوب، پس من میرم برم ببینم حاضر. باشه عزیزم، برمیگردم. میخوای اخم و تخم کنی؟ بله. عزیزم خانوادمو که میشناسی، میدونی، پس چرا اینجوری میکنی؟ فاتح، اگه شام خوردن چند تا دختر با هم دیگه مشکل ساز میشی، بیچاره شدم رفت کارم زاره زار. منو نگاه کن یه بار. بله که شام چند تا دختر مشکل سازه. این که به نظر تو عادیه عجیبه. گفتی عجیب؟ وقتی ازدواج میکردیم به هم گفتی زندگی تپس نمیشه. بله. زندگی چه تغییری کرده؟ هر کی ندونه فکر میکنه تو این خونه زندونی شدی. شب بیرون بودن یه زن متأهل و حامله به نظر طبیعیه؟ در ضمن همین چند شب پیش راجع به این یه مشکلی هم داشتیم. خواهش میکنم لطفاً نذار باز با خانوادم در بیفتم. عزیز دلم، قربونت برم. روزو ازت گرفتن، روز برین با هم باشین. این ارزش ناراحت کردن همو داره؟ خیلی خوب فاتح جان، باشه اما با اخم. چیکار کنم؟ یکم بخند. خب نمیتونم فاتح. چرا؟ نمیتونم بخندم چون عصبانیم. وقتی میخندی خیلی بانمک میشی. اگه یکم صبر کنی شاید بتونم بخندم. چقدر صبر کنم؟ باشه صبر میکنم. آذرخش خانم، آقا کایهان اومدن. باشه بفرستشون داخل. چشم. بفرمایین. متشکرم، ممنونم، فدات شم. صبح بخیر. خوش اومدی. ممنون از شما. عجب اتاق شیک و با کلاسی داری. خوبه. اولین باره که میام. فکر کنم از مقامات بالا هستی. چی میخوای کایهان؟ اینجا محل کار منه، در ضمن مدرسه است. نباید اینطوری هر وقت که حوصله سر میره بیای. ببخشید آذرخش، از اینجا رد میشدم اومدم. گفتم به این بهونه چیمنم ببینم. تو این 6 سال حتی یه بارم نیومدی دخترتو ببینی. حالا چرا میخوای ببینیش؟ دلتنگش شدم. عیبی داره آذرخش؟ باشه وقتتون رو نمیگیرم. من پاک هوا برات داشتم. میگی چی میخوای یا نه؟ میگم از عمو چه خبر؟ عمو کیه دیگه؟ خب عموی دومادمون دیگه. قرار بود بهم زنگ بزنه اما نزد آذرخش. چرا زنگ بزنه؟ متوجه نمیشم. میخواد با هم کار کنه آذرخش، با بنده. کایهان تو پدر دعایی چه کاری؟ بابا مگه من گفتم؟ عجبا، میخوان با من حرف بزنن. قرار شد برنامه بچینن. با اونا نمیتونی کار کنی کایهان، نمیفهمی؟ چرا؟ واسه چی؟ چون که نمیشه. در ضمن مگه بر نمیگردی بدروم؟ چرا؟ یعنی ببین من تو بدروم یه هتل دستمه آذرخش. بلش کن حالا، بی خیال فدات شم.
حتما شماره اونو داری، به هم بگو یه زنگی بهش بزنم. من شماره هیچ کس رو بدون اجازه بهت نمیدم کایهان. آها پس داری ها؟ تو با این آدم چه صمیمیتی میتونی داشته باشی آذرخش؟ چه خبره ها؟ از قرار معلوم برای خبرنگاری اومدی اینجا کایهان، اما نیازی نبود بیای. تماسم میگرفتی من پای تلفن جوابتو میدادم. خب گفتم تو دفترت ملاقاتت کنم. ملاقات کردی. منم گفتم راجع به عامر نمیتونم بهت کمک کنم، بهتر زودتر دست نامزدتو بگیری و برگردی بری. اطاعت میشه آذرخش خانم، اطاعت میشه. بگذریم حالا اینا رو ول کن آذرخش. به هم میگی چی من کدوم کلاسه که برم یه سریم به اون بزنم؟ طبقه پایین کلاس E12. یکم دیگه هم زنگ تفریحه، میتونی اون موقع ببینیش. خیلی بزرگواری، ممنونم. به سلامت. فدات شم. فقط تو رو کم داشتم کایهان، فقط تو رو کم داشتم. اینو باید به عامر بگم یا نگم؟ چی کار کنم؟ دوبله شده در استودیو جم. آی الو، خوبی خانم مدیر؟ خیلی ممنون، بد نیستم. چی شده؟ ببینم خوبی؟ فاطمه الان کایهان اومده بود اینجا، اعصابمو کلن به هم ریخت و گذاشت رفت. آی اون مردک باز چی گفته؟ میخواد با عامر کار کنه. وای نه آزی. بله منم تو دلم گفتم وای. ببین من چی میگم، خودمو تو تعطیلی بین دو شیفتت برسونم، بریم ساحل یه نفسی تازه کنیم، با هم حرف بزنیم، چطوره؟ باشه خوبه، سر تعطیلی تماس میگیرم. باشه پس منتظرتم. بابا دختر گلم بیا بغلم. اینجا چی کار میکنی؟ گفتم ببینمت. پیش دعا مونده بودی، گفتم ببینم چی کار کردی. خوبم، یه مشکل کوچیک پیش اومد اما رفت شد، تموم شد. از این چیزا پیش میاد، تو کوتا بیا یکم باهاش سر کن، همش یه سالت مونده. آره منم به خودم میگم همش یه سال اینجا یه جوری سر کنم، ما دانشگاه برم هیچی عوض نمیشه، میگه خونه منو باید قانونا رعایت شه. پس ما هم واسط خونه میگیریم چی من؟ واقعا؟ آره فدات شم، چرا که نه. تو دیپلمتو بگیر، قشنگ فارغ التحصیل شو، نوبت اونم میشه. وای بابا اعتراف کن داری سر به سرم میذاری. نه من میشناسمت، اما اگه راست میگفتی خیلی خوب بیا میشه. ببینم زبون باز. کافیه لب تر کنی دختر گلم. ببین چی میگم، امروز بعد کلاست بیام دنبالت، بشینی با اجم راحت صحبت کنی و همدیگر رو بشناسیم، چطوره؟ باشه. یه جوری گفتی نکنه نمیخوای. نه بحث نخواستن نیست، اما مامان ناراحت نشه. نه دخترم چرا ناراحت بشه، مگه چیه، ما جدا شدیم سالها از اون موقع گذشته. در ضمن الانم پیش مادرت بودم، خبر داره، نگران نباش. واقعا؟ خیلی خوب باشه پس خوبه. بیا بغلم ببینم، بیا اسهل بابا. خدا رو شکر بنده خدا سوختگی نداشت. آره خدا رو شکر، واقعا به خیر گذشته. میگم سنسورهای آتش سوزی رو 3 برابر کنن، به لیست تعمیراتش اضافه میشه. باشه بابا. بابا جون خوش اومدی. خیلی ببخشید دیر کردم. ممنون دخترم، اب نداره، بیا بشین. واقعا شانس آوردیم آقا. امیدوارم بار آخر باشه، دیگه همچین مشکلی پیش نیاد هیچ وقت. آمین. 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 ماما دیشب کجا بودی؟ خونه بودم دخترم، کجا باشم؟ آبجی نورسما خیلی نگرانت بود. شب با راننده رفته بودی بیرون، اونو میپرسم. جدی مامان کجا بودی؟ ارائه شده توسط وبسایت موویباس. چی شده خانم؟ کسی طوری شده؟ نه کسی طوریش نشده شکر خدا، هممون خوبی. خب پس کجا بودی؟ گلجان خانم هست، حاجی گلجان خانم، حافظمون. برای اون غذا برده بودم.
شبونه چرا رفتی؟ میدادی راننده ببره. قصد منم همین بود. یه سری لباسم داشتیم، خب گفتم ثواب داره، مریض حاله، همش هم دعامون میکنه، خدا حفظش کنه، به ما خیلی لطف داره، گفتم شخصا براش ببرم. با راننده زشتی. ای بابا خانم، مد درست نکنین. تو چقدر خوبی مامان، چقدر دلسوز مردمی. کایهان خانو باش. آزی به نظرم اون هنوز روز غیرتی میشه. نه بابا، کی گفته غیرتی میشه؟ چپ میره راست میاد، از نامزدش میگه. حالا میخواد با عامر کار را بندازه؟ راه نندازه. به کایهان نباید اعتماد کنه، اما من اینو چطوری به عامر بگم؟ چطوری باید بهش بگم؟ واقعا نمیدونم. چی و چطوری بگی؟ متوجه نمیشم. کایهانو که خودت میشناسی فاطمه، نباید روش حساب کرد. هر روز یه سازی میزنه، یه چرتی میگه، کاسه کوزه ها سر دعا میشکنه. از یه طرفم پدر بچه هامه. نمیدونم به اون آدم ها راجع به پدر بچه هام چه چیزی بگم که خوب باشه. آخه کار درستی نیست. اما انگار یه چیز دیگه ذهنتو درگیر کرده ها؟ آره. باز چی شده؟ فاطمه، نمیخوام کایهانو بشناسه و راجع به منم اونطوری قضاوت کنه. فهمیدم. من حتی از خودم هم عصبانیم که چطور با همچین آدمی ازدواج کردم و ازش 2 بچه آوردم. واقعا باورم نمیشه. همش 20 سالت بود قربونت برم. همه ی آدما تو 20 سالگی تو عالم هپروت سیر میکنن. مثل دعا. داریم از تو حرف میزنیم. با همچین آدم تنبل و راحت طلبی که فقط دنبال پوله و یه شبه میخواد راه 100 ساله رو بره، سالها زندگی کردن. همه اشتباه میکنن، همه انسانی. اینقدر کمالگرا نباش آذرخش. سعیمو میکنم. یکی هم یه چیزی توجهمو جلب کرد وسط صحبتت. تو به اینکه عامر در مورد چه فکری میکنه اهمیت دادی یا اینکه من اشتباه متوجه شدم؟ من به دیدگاه همه درباره خودم اهمیت میدم فاطمه. خب بچه ها پاشین بریم. کجا میری عبدالله خانم؟ همه با هم میریم کایسری، از اونجا هم میریم قبرس، شاید یه سرم رفتیم یونان. کجا یعنی چی؟ میرم سر کار. آقا تو تازه رسیدی، یکم استراحت کن بعد برو. جلسه دارم. من میخواستم یه چیزی بهت بگم مهم. چی شده؟ شما برین، منم یکم بعد بیام. چشم باشه بابا. پس بگو قهوه‌مونو بیارن پایین. چشم میگم. تو به نور حیات بگو قهوه هامونو بیاره پایین. برام دعا کن. تعریف کن ببینم پنبه خانم، معلومه امروز یه چیزی هست. بله آقا هست. چیه؟ چیز آقا. بذار اینطوری بگم. بگو دیگه. دیشب چیز شدش. ای بابا. چیزه. گفتم که رفتم پیش حاجی خانم. خب بله. اون خیلی دستش تنگه. گفتم ازت یکم پول بخوام. مشکلت این بود؟ یعنی میخوام به بنده خدا کمک کنم. گفتم حالا چی شده خانم؟ خیلی خب درست میشه، جوش نزن. خدا خیرت بده آقا. الهی 10 برابرش بهت برگرده آقا. باشه خانم جون، مهم نیست. خیلی ممنون. آقا کایهان. ماتح جون چطوری؟ خیلی ممنون، خوبه. ممنونم. شما چطوری؟ آقا کایهان نداری؟ یا بابا یا کایهان.
البته بابا بگی بیشتر خوشم میاد فاتح جون. منم میخواستم اینطوری بگم اما روم نشد. نه راحت باش. واسه چی رود نشد پسر؟ ما دیگه فامیلی. تو هم دیگه مثل پسر خودم. لطف داری. متشکرم. فاتح جون چیزه، من راجع به کار بدروممون صحبت کردی؟ بله هماهنگ میشه. آره میدونم، اما با من تماس نگرفت فاتح جون. من دارم میرم سمت شرکت. دوباره بهشون یادآوری میکنم. خوبه؟ دوماد کی بودی تو؟ منم فقط میخوام به دوستم کمک کرده باشم، وگرنه من هیچ حوصله‌شو ندارم، اصلا حرفشم نمیزنم. بله شکی ندارم. میگم تماس بگیرن. باشه ممنون پسر گلم. روز بخیر. روز بخیر فداچم. بازم صحبت میکنیم. فعلا. منتظرم. بیا مامان. چی شد؟ نتونستم بگم. چی؟ به خدا نتونستم. خب پس بهش چی گفتی؟ وای خدا منو ببخشه، همینجوری یه چیزی سرهم کردم. وای خدایا مامان چی کار کردی؟ خدایا من چی کار کنم؟ آروم باش عزیزم، راهشو پیدا میکنیم. آروم باش. آروم باش مامان، آروم باش. درست میشه. باشه آدم حساب نکنی. پس ببینین باهاتون چی کار میکنم. دخترم دارم میرم. مادرت کو؟ اتاق نورسماست. نمیدونم چرا گریه میکنه. گریه میکنه؟ از اتاق صدای گریه میومد. خواستم برم پیششون اما گفتم عصبانی میشن. بابا بد نیست یه سری بهشون بزنی. ای بابا صبح که چیزیش نبود. نمیتونم واقعیت رو بهش بگم. خدا کنه از یکی دیگه نشنوه. خدایا. میگم برم امامزاده دخیل شم ها. خب آره بریم، میشه رفت اما دوبله شده در استدیو خودت کمکم. حالا چی کار کنم؟ میدونی چی کار کنی مامان؟ به شعله زنگ بزن، ازش خواهش کن، بگو از این جریان چیزی به بابا نگه. تنها راه همینه. اینطوری حل میشه؟ اما اونم خیلی عصبانی بود. اگه بدتر بشه چی؟ اینجا چه خبره؟ عبدالله چیزی نیست که یعنی حرفاتون رو شنیدم. تو به شعله خانوم چی میخوای بگی پنبه خانوم؟ دخترم تو بگو. بابا جون چیزه، معذرت میخوام، راستش درست نیست من بهتون بگم. من تنهاتون بذارم بهتره. با اجازه. پنبه خانوم چه خبره؟ چیز مهمی نیست، باور کن نیست. حالا که شما نمیگین من خودم از شعله خانوم میپرسم. نه من کار خیلی بدی کردم. اگه بفهمی عصبانی میشی. مشخصه. فکر کردم بین تو و شعله خانم یه چیزی هست. چی؟ نهار خوردی، اون رفتار و حرکات و راحت و جلفش، ریخت و لباسش. خانم تو چی داری میگی؟ عذرخواهی کردم، التماس کردم. تازه رفتی اینا رو به اون زنم گفتی؟ من فکر کردم با هم رفتین آلمان. خیلی عصبانی شدم. رفتم با آذرخش خانم حرف بزنم. وسط صحبتام که داشتم میگفتم یهو شعله اومد، همه چی رم شنید. آبجی؟ قهوه بخوری؟ نه الان حسشو ندارم، ممنون.
چیزی شده؟ رنگت پریده؟ نه نشده. خدا رو شکر. خب دعا کجاست؟ من چه میتونم، لابا تو اتاقشه دیگه. از اتاقش در نیومد؟ یکم عجیب نیست؟ اون حامله است نیلای جان. تنها زن حامله دنیا اینه؟ واسه ما قیافه میگیره؟ بی دلیل چرا باید واسمون قیافه بگیره آخه؟ آبجی جون بی دلیل نیست. میگه ترجیح میدم تنها بشینم تو اتاق تا اینکه با شما باشم. ما رو تو شأنش نمیدونه. خدایا من به این چی بگم؟ خانم تو عقلت مشکل داره؟ تو یه زن مسلمونی، ایمانت سر جاشه؟ الهی شکرانه. چطور همچین فکری کردی خانم؟ حالا فکر کردن هیچی، پا شدی رفتی دم خونه مردم و همچین چیزی گفتی؟ نمیدونی تهمت زدن به مردم چه گناه بزرگیه؟ میدونم، معلومه که میدونم. شیطان گولم زد. تو گول نخور. بعد از عمری این کارا چیه؟ نمیفهمی چطور آبرومونو بردی؟ درست. خیلی پشیمونم. اشتباه کردم، اما برای جبران اشتباهم 1000 بار عذرخواهی کردم. دیگه چی کار کنم عبدالله خان؟ بمیرم؟ شما بگو. این کاراتو حرفات یه طرف، فکرای ناجوری که درباره من کردی یه طرف. نمیدونم از چی عصبانی بشم هم بخواد. اصلا ازت انتظار نداشتم. خیلی متاسفم. حق درست میگی، اما من یه عمره که زنت تو زندگی یه دفعه اشتباه کردم. حالا چطور تو روی این آدم ها نگاه کنیم؟ به اینش فکر نکردی؟ اونا منو درک کردن. من گفتم سوء تفاهم پیش اومده. فکر کردن تو دیوونه ای، نزاکت به خرج دادن. عبدالله خان من میگم متاسفم، خیلی پشیمونم. چرا متوجه نمیشی؟ چرا سرکوفتم میزنی؟ از اونام کلی عذرخواهی کردم. من به خانم دیگه نمیدونم چی بهت بگم. خوب آتایی دست خانواده عروس داد. به تبریک میگم. تو بشین یکم به کارات فکر کن. تو دیشب هم در حق اونا بی انصافی کردی، هم در حق شوهرت. نشون میده به شریک یه عمر زندگی اعتماد نداری. خدا بهت عقل بده خانم. چی بگم؟ چی بگم؟ امروز صبح رفتم مدرسه دختر کوچیکه. خب گفتم برنامه بچینیم با تو یکم بیشتر آشنا بشه. بعد کلاسش میریم جلو مدرسه، دنبالش با هم یه نهار خوب میخوریم. باشه فدات چند؟ باشه، فکر خوبیه. کایهان من چی بپوشم؟ خب معلومه، البته که مثل عروسی باید پوشیده باشی عزیزم. اما خب عشقم، آخه من که نمیتونم همش اونطوری باشم. حداقل فقط جلوی اونا اونطوری بپوشم. ها؟ نمیتونیم این ریسکو بکنیم اجم جون. پس باید برم بیرون یه سری لباسای پوشیده بگیرم عزیزم. خب منظورت چیه؟ یعنی فکر و ذکرتون خریده. پس چی؟ بیا. آی ممنونم عشق. چه نفس عمیقی میکشی. همش به خاطر هر دومونه، میدونی که. الو آقا کایهان سلام. عامر اونالم. به آقا عامر گل، چطوری؟ متشکرم، ممنونم. شما چطوری؟ شکر خدا خوبم. با شنیدن صداتون بهترم شدم. فاتح از اون قضیه بهم گفت. از داداشم هم شنیدم. فکر کنم درباره کار هتلتون میخواین با هم صحبت کنیم. بفرمایید، من شرکتم. میام. کی بیام؟ الان بیام؟ بله خوبه، من زمان دارم. دستیارم لوکیشن رو براتون میفرسته. سمت کاراکوی هستیم. باش آقا عامر جون، پس به امید دیدار. البته. روزتون بخیر. خدا حافظ. باید برم پیش این یارو اجم جون. خیلی خوب، میاد امروز. خیلی ممنونم عمو جان. مهم نیست فاتح، ببخشید فراموش کردم. بله
بله بچه، الان برای این پروژه به گروه های 2 نفره تقسیم میشین. گروه ها رو تعیین میکنیم. صدا و مرد، یاسمین و تورن، چیمن و متخان. بله چیمن. خانم من نمیخوام با دوستمون متخان توی یه گروه باشم. حاضر کردن این پروژه 1.5 ماه طول میکشه. من نمیتونم 1.5 ماه با اون یه جا باشم. من که بالبال میذارم با تو توی یه گروه باشم. مسخره. خانم این منم که نمیخوام. بچه‌ها متاسفم اما کاری نمیشه کرد. گروه ها مشخص شدن. باشه خانم قبوله. پس هر هفته از همینجا میریم کلانتری. نه میریم بیمارستان. چون تو وحشی هستی حمله میکنی. زیاد زر بزنی بازم حمله میکنم. این بارم تا لهت نکنم ولکن نیست. نه بابا. ابله. بچه‌ها ساکت باشین. پروژه‌تون شروع شد دوستان. من فکر میکردم خودم دیوونم اما تو از منم بدتری. مشکل کنترل خشم داری، باید سری درمون بشی. نه بابا تو برو بله. درمان شو. اگه جواب داد به من بگو. الانم به جای وراجی به اینا نگاه کن. دیگه به من دستور نده. مجبورم دستور بدم چون مغز خودت به این چیزا قد نمیده. من دختر حالت خوبه؟ تو هیچ میدونی لقب من چیه؟ نمیدونی؟ سلام من متروباتم. الان دیگه میدونی. باشه خیلی خوب پس شروع کن ببینی. آذرخش سلام. سلام آمر، ببخشید اگه مزاحم شدم. نه اصلا چه مزاحمتی، این چه حرفیه؟ امیدوارم از طرف متخان مشکلی نباشه. رو به راه، نگران نباش. متخان و چیمن قراره با هم یه پروژه رباتیک رو شروع بکنه. خبر خیلی خوبیه. البته که به میل خودشون نیست، در اصل من مجبورشون کردم که با هم روی پروژه کار کنه. ای داد و بیداد، آره مثل سگ و گربه به هم دیگه حمله میکنن. آره خب اینم یکی از احتمالات. متخان ممکنه تو خونه یکم سرت قر بزنه. آماده باش. مهم نیست، برای قرولندش یه گوشم دره یه گوشم دروازه. باشه خوشحالم اینو میشنوم. واقعا ازت ممنونم آذرخش. بابت چی؟ بابت اینکه اینقدر به بچه ها توجه داری و سعی میکنی خوب پرورششون بدی. این وظیفه من آمر، مهم نیست. تازه اینجا اشتباه از چیمن بود. باش بین خودشون حلش میکنن، کدورت رفت میشه، نگران نباش. امیدوارم که همینطور باشه. خیالت راحت باشه. تازه خیلی بچه ها رو دیدم که بعد از این بگو مگوها اتفاقا دوستای خیلی خوبی برای هم شدن. خب آذرخش چطوره؟ ما هم بهشون یکم کمک کنیم. چه کمکی مثلا؟ بعد از تعطیلی بریم با متخان و چیمن بولینگ بازی کنیم. چطوره ها؟ چیمن اهلش هست؟ چرا؟ خیلی اتفاقا. باشه پس من برنامه ریزی میکنم. باشه خیلی خوبه. خوبه پس من بهت خبر میدم. منتظرم. خداحافظ. شده در بسته دیگه مامان جون، خودتو هلاک کردی. ببین مریض میشی یا اینطوری نکن. حرفاش خیلی سنگین بود نورزم، خیلی به هم برخورد. خب میدونستی که اینطوری میشه. میگم بهش گفتی که عذرخواهی کردی نه؟ گفتم، معلومه که گفتم، اما از عصبانیت هیچی نمیشنید. باشه میگذره. هر چیزی حکمتی داره مامان. خودت همیشه همینو میگی. دخترم آخه این چه حکمتی داره؟ بگو یعنی چی ها؟ اصلا خوب شد که فهمید. دیر یا زود که بالاخره میفهمی. چیه قراره طلاقت بده؟ وای خدا اون روزا نیاره. وای ناراحت نباش دیگه. بابا 1-2 روزه آشتی میکنی. خدا کنه. امروز میخواستم برم مولودی دعا بخونم اما نمیتونم. امروز یکم استراحت کن. من قرآنو واسط میارم. وقتی حال داشتی میشینی میخونی. دراز بکش. خدا خیرت بده نورزم جون. کاری نکردم مامان جون. بیا استراحت. آی خدا. ممنونم. تو خونه بلبشویی بود. مادر شوهرم حسادت کرده بود، رفته بود سراغ خاله عروس. نه بابا. آره بی خیال، اتفاقا به نفع منه. من با دفاع از مامان پنبه خودشیرینی میکنم چون نوع عروس حامل است پیشش میکنن و
خوب میدونی که من و مصطفی هم هرچی سعی کنیم نمیتونیم بچه داشته. خب شما هم چیز کنید، درمونید، چیزی امتحان کنید. مگه بشنوم فکر میکنن ایراد دارم خودم نخواستم. شاید هم از مصطفاست، چه میدونی؟ به نظرت اینا این فکر رو میکنن؟ نمیکنن. ولش کن، برگردیم سر مطلب. من میرم واسه پنبه آخ و اوخ میکنم، تو سعی کن نورسما رو جذب کنی. یه فکری هم واسه مصطفی بکنیم، اون وقتی که جای پامون خوب محکم میشه. نوعروسم میشینه یه گوشه. باشه، من میرم تو نخ نورسما. واسه مصطفی نقشه چیه؟ مصطفی داداش فاتحه، اما توجهی که حقش نمیبینه متاسفانه. منم تا جایی که میشه مصطفی رو بین کسایی که سراغ دارم میشناسونم. من فکرشو کردم، تو ذهنتو خسته نکن، نگران نباش. امیدوارم. سانگل. بله نیلای خانم. خبر دادی داداشم اومده؟ الان میگم. آوردی برام؟ میذارمش اینجا مامان. عزیزم، قرص فشارتو که خوردی نه؟ آره خوردم. یکم بهتر شدی درسته؟ بد نیستم، بی حالم خیلی. باشه پس استراحت کن. پنبه خانم، برادر نیلای خانم اومده، گفتن خبر بدیم. باشه دخترم. این دخترم برای دعوت داداشش وقت گیر آورده، دنیا رو آب برداشته واقعا. مامان شما بخواب، من الان میرم پیششون، میگم حال مامانم خوب نیست. آی عالی میشه دخترم. کجا گذاشتم؟ اونهاش. بردار دخترم، بردار.